دوستا و قومای گل سلام. یک قوم مسیج کرده گفته سلام سر ماشاءالله بسیار خوب ویدیو جور مونین برای معلومات خوب است. سر اگر گو ویدیو برای بچه جور کنین که کم موتیویت شنن طرف تعلیم در جایی که اوشن طرف استرالیا یوروپ شونه اگر لایف استوری از خود خور بگن. اول از این قوما که ما بسیار تشکر مونم از بابت مسیج و از خاطر یک خوب مسیج که مطلب یک مسئله اجتماعی را که است کور مونه دیگه و لطف مونن که مطلب خیال نن که مطلب ما لایف استوری از ما یا فرض مثال گب از ما میتونه بچه را موتیویت کنه. ما خود مکسته دزی خیال نیستم وجهش چیز است وجهش از خاطر ازی است که اموقز که نوجوانای از مو مسئله مسائل داره دمزو ایج مثلا کسته اونا داره یقین کن شاید اموقز زونا که ما مسائل شخصی ذاتی از ما شاید از نا که زیادتر باشه. اگر اونا میخوانه ما شاید از نا که دبل بخوانم یا اگر اونا کار نما شاید از نا که زیادتر کار کنم. اگر اونا فر مثال سوچ منن فکر نن دوباره فیوچر شاید ما از نا که زیادتر سوچ کنم فکر کنم. در دیگه زبانی رو ما بگم که شاید تو دزی دنیا گو انسان گیر نکنی که مثلا کسته او بیغم باشه و تمام مسائل چه حل باشه و کسته ریلکس باشه و کسته بگه یار ما کسته نالی از خود فارغ هستم بس ما کسته طرفی کټه کټه کار آمورم. نه بعض اوقات امی ریزه مسائل زندگی او قدر پایگیر است او قدر مثلا کسته چیزانه که بعض اوقات تو کټه خیالات داره یا کټه پراجکت داره یا گو خیال چیزه که داره تو طرف از ناکسته زیاد توجه کسته داده نمیتونی یعنی 100% انرژی خورا قطعایم کسته داده نمیتونی. پس شاید ما یک مناسب آدم نباشم برای اینکه ما روی نوجوانای استاده شنم و بگم یار ما شمور کسته موتیویت نم یا استن کسته ما یک مثالی آدم هستم شما کسته مثال از من فالو کنین. حقیقت گبی هستم که ما منی زندگی کسته وقتی که نوجوان بودم بسیار کټه خیالات داشتم ایدیا داشتم و برای خود کسته گول سیت کرده بودم. از منی از ما تا هنوز را صرف یک دنیشر که یک زمان ده چیم از ما بسیار کلان معلوم شد ما چیف کردم دیگه شد که تا هنوز کسته حساب کنم که ما حاصل نتنیستم ایتنی که مثلا ما حاصل نمیتونم لیکن خودم خبرن که می روزمرگی مسائلی که تو داری هر شخص داره دیگه تو خو هر کدام شخص است که مثلا کسته تو تلاش خوراک تو تلاش جای تو تلاش کار تلاش تعلیم مطلب تو میکی قد مردما دنیا داری نی تو مینار کسته برای مینتیننس زنا مینا خو ضرورت داره دیگه تو خو نمیتونی کسته زنا مجزا باشی یا زنا کسته تو این ضروریات رو تو نداشته باشی انلیس که تو مطلب تاریک دنیا باشی دیگه ما تاریک دنیا آدم نیستم. خب از اون لحاظ ما کسته دیگه اوتر البته ایر ما کسته منی می گبار که ما مگم منی ازو کسته ما یک چیز رو کسته گفته میتونم مثلا می قصد که عمر ما که تیر شده ما ایر گفته میتونم که کوالیتی زندگی از ما کسته بهتر شده اینیر کسته ما گفته میتونم صحیح است مثلا کسته ما یکو کټه بنگلا شاید نداشته باشم از اون لحاظ ما نمگم و شاید یکو کټه گاڑیا کسته نداشته باشم یا بسیار کټه کمپنیا نداشته باشم یا بسیار دیپ پاکت کسته نداشته باشم یعنی کلو پیسه کسته نداشته باشم شاید کسته ما کلو پیروکارم شاید نداشته باشم مطلب مردم که مختلف چیزای کامیابی تو منی زندگی کسته میلی لیکن تسلی که از زندگی است مثلا کسته یک سکونی که تو داره یا فرض مثال ما بگم یک ساتیسفکشنی که تو داره یا کوالیتی لایف کسته ما دزو سینس کسته مگم که ازی پیشم ما ویدیو جور کردم که کوالیتی لایف است تو کسته زیاد تعلق شکسته قد کوالیتی فکر است تو هسته. پس از اون لحاظ کسته ما گفته میتونم که اوور تایم که میخواست که ما خواندم تلاش کردم کار کردم مثلا میخواست انباشتی تجربه قد انباشتی علم که ما کردم یک از خوب نتیجه زویشته که در نظر از ما نمیگم که خوب است مثلا از یک لحاظی است که مثلا کوالیتی تفکر یا فکر تو یا ورلد ویو است که مقص خوب کده که فرض مثال اگر مو یک نانی ساده که ما مخروم ما انجوای نم مطلب که ما
چیم از ما که طرف کட்ட پلیترز نیست. مثلا ما که یقین تو شاید شما بگین یار تو یمزو والا است که مثلا اگر دستای تو دنگور نرسید تو میگی تروش والا. نه از والا قصه نیست. و امو قص شکر خدا مطلب شاید کپاسیتیش داشته باشم، لیکن مطلب ارزش ختم شده پیش از ما که نال ما که برایزی که ما مثلا بورم ده گودن خوب کټه هوټل بورم یا مثلا گو بهترین خوراک یا ما مطلب دسترخوی خور کنم ما در نسبت از ما بسیار یک ساده خوراکی که هیلدی باشه و مثلا که مو انرژی نید و ضروریاتی چیزی از مر که پورا کنه او که برایز ما بسیار که لذت بخش است. کلو خوردو که ما انجوای نمونم، کم خوردو در یک وقت خوردو بار از او علاقه است ما اینزی چیز که ما تسلی شدم. دیگه که مطلب ما فلانی جای برم شاید ما که یک ریزه واکی که دمانی کو لوکل پارک که ما برم که مطلب وقت مضایع نمیشه. مثلا که ما دمونجی قد خصوصا یک سوچ دارم، یک فکر دارم، یک پروگرام دارم، مورم واقعا میشه سوچ هم منم یا کوچیسو گوشم منم یا کوچیسو میخوانم هم که او که برای ما بسیار لذت بخش است. از اینکه مثلا که ما پیسه خور که اسپند کنم گو جای دور که ما سفر کنم ده گو فول خوشنما جای که ما که بیشتم شاید دیگه مطلب هر کس بلی سوچی بلی فکر ده جایزی که ما مثلا برای گو کټ میمانیا که ما برم یک نفری که ما مثلا بهترم قدشی واقعا بیشتم دیپ والا که گپ زده بهترم گفتگو بهترم برای گنتا که یا کمپانی یک نفر که مر تسلیم شما که قدر یک چیزه که ما خوشحال میشم. یعنی مطلب مر فول ریزی چیزا که دیگه که فول هم ارزان است، هم هیلدی است، هم سختی نیه، هم که دسترس است ما است. اینا که مر خوشی میده. دیگه که مطلب اترکشنی کټه چیزایی که مثلا گران است از دسترس از ما برو و در است. یا فر مثال که او برای زو که ما باید بسیار زیاد خرچ کنم دیگه اونو چیزا که اونو خواهشات که از دل ما رفته. مطلب یک زمانی شاید که ما حساسیت داشتم که اگر فر مثال ما قد یک دنه ساده کالا ما منی یک کټه محفل برم مردما مر چیز مگه اونو چیز پیش ما ختم شده. یا ما فر مثال اگر قد گو ساده کالا قد گو چیز ما مثلا منی کټه محفل برم مردما طرف از ما تو کنه خو یار ما استندرد از نار میت نمون ما که اونجی شرم شد نه ما نو چیز منیم ختم شد اون شرم از من از ما که ختم شد. ما خبرم که ای چیزا که اهمیت نداره برای ما که یا فر مثال ما برای گو کټه میمانی برم تو کنه که یار مردما که خوراکای خورشتور مخوره د چی انداز مخوره. یا فر مثال نه گو کسمای پالیز ما که بیش نمو یار ما که اینی جای رفتم اینی چیز خوردم اینی ترکار کردم انت غربازی انت اولی خردم انت کاروبار کردم انت کردم و چیزا مر دیگه متاثر نمونر. ای گبار ما از خاطر زنه میزنم که ما رو کیمرا استاده یا فر مثال ما که برش مغربازی کنم. نه ای چیز است که حقیقت است. مطلب یک زمان ما بودم ما نمگم یک زمان ما حساس بودم برای ریزه چیزا که دق مشدی یا از پشتی کټه چیزا میگشت دیگه او چیزا که مر متاثر نمونه. یقین کو دیگه اونو که اینی چیزی که استمام گونو تو یعنی کوالیتی فکر است که مثلا که اونو که بله کوالیتی زندگی از مو که اینیر که متاثر کرده. اینیر که ما دینوانی نتیجه تعلیم بگم بس اگر قومایی که مگیار تو نوجوان دوستار که تو گپ دی اونار که موتیویت کنو که اونا که وش خود طرفی تعلیم بگیرن نسبت از اینکه اونا فر مثال سوچ خود طرفی از اشتکار مو استرالیا بوری یا فر مثال مو که یوروپ بوری. اگر دوستا که ما خبر نمی پیغام بریز نه اترکشن داره یا نداره چرکی شاید اونا د زوی استیجی که تو استه ای گبا بریز ارزش نداره. او چیزا که اونا یگو چیز میخوای که اونا ور لمس بتنه یگو چیز که حس کنه. دیگه یک آدمی که فر مثال هیچ وقت مثلا که خود چی ذاتی مطلب نمیگم که از بابیش یا از چیزش مطلب از خود چی خود از کمای خود گو گاڑی نگرفته نشلانده باشه او شاید گاڑی بریزو گاڑی داشته بریزو بسیار کټه گپ باشه. دیگه ورتو گفته نمیتونه که یار تو فر مثال که اگر تو بله سبوی بوری یا فر مثال بله بستم بوری اگر فر مثال که همه مو چیز است بریز تو که چای که تو مثلا که تو گاڑی بر به هر حال ما گبار که یک گبار که ما نمیگم ما مو فهمم. لیکن اگر ما بتونم دوستار که بگم نوجوان دوستا اگر
که برای زنا کسته صحت زنا بسیار بسیار کسته اهم است و از او چیز که مثلا برای دوستا که نوجوان دوستا داره که ما ندارم، ما نمیگم ما ندارم، لیکن مو کم داره نسبت به نوجوان دوستا کسته او وقت است و او کسته بسیار اهم است. اینالی مو در زوی استیج رسیده که مو کسته یک گلوک اکسپریمنتار کسته نمیتونه قد زندگی خو یک چیزی که مثلا کسته ما بگم یار ما ایگو کار کنم که اگر اون ناکام شد ما کسته باید 10 سال منی زندگی پس مرم، ما کسته باید دوباره کسته 10 سال دوباره کسته برای زو دیم تا دوباره کسته مو چیز رو کسته کور کنم یا مو جای ما کسته دوباره برسم دیگه اونو چیز برای از مو نیستم. خاطر مو کسته بشک یک گلوک خیالات داره، بشک یک گلوک ایدیا داره، بشک یک گلوک چیزا کسته در ذهن ما، لیکن مو کسته میگه خو مو وقت خورم تو خو آیا ما کسته میتونم ما ریسک زیر ما تو ما مطلب میتونم ده تایملی اگر ما بور می مطلب بریز ما کسته چی قص کاست نه تمام چیز که زیاد مو کسته وقت رنج تو دیگه بریز مو کسته از خاطر زو یعنی چیزا اگر تو فرم سال یک بچه است که 20 ساله 25 ساله است، حتی که تو 30 ساله 35 ساله بریز نه کسته تو وقت داره تو میتونی فرم سال یک دنه دو دنه تر اکسپریمنتا کنی. اگر تو فرم سال منی زندگی تو 5 سال 10 سال تو پس پرتاونه تو تهانوز کسته بریز کسته بسیار وقت داره. بس بریزو دوستا کسته وقت کسته بسیار کلانترین ارزش است، ارزش است بریز نه کسته دیگه. اگر دوستا ایر سوچ نکی علاوه ازو که مثلا ما از لحاظ تعلیم را گفتم که مثلا کسته تور تعلیم کسته تور چیز میده، مثلا کسته تور از لحاظ خیال میده، از لحاظ تخیل میده. ما مطلب یک دو نصیحت دیگه هم کسته برای شما دارم دیگه، مثلا کسته اونا هر تمامیش کسته تعلق به تعلیم است دیگه. او چیزی که در نظر از ما اگر فر مثال ما دزی زبان اگر بگم دوستا را چرا ما در خود خوره ایتر خیال نمونم که یار ما واقعا یک صحیح آدم هستم که ما شما مشوره بدم، لیکن مناسب آدم باشم که مثلا ما مشوره بدم چرا که ما گو کلان چیز منی زندگی واقعا کسته حاصل نکردم که مثلا ما شما بگم یار تو شما کسته مثال از مرا گرفته با آینده منی زندگی خو. لیکن اگر فر مثال ما ایر دزی زبان بگم که اگر فر مثال ما دوباره یک بچه‌مو بودم، یعنی فر مثال ما اگر بچه‌م بودم که ما 16 ساله 18 ساله یا ما 20 ساله یا ما 25 ساله ما او زمان اگر ما امی مطلب د انگلیسی ورکستم زیاله شما کلو ویدیو کسته تو من که اگر ما فر مثال بخوایم امی خود از خود تر نوجوانی از خود تر نصیحت کنم نه مثلا منال ما خود دمزی عمر که ما هستم اگر فر مثال امی ما دوباره امی مادم پیش از خود فر مثال ما عمر ما 15 16 ساله بود یا 12 13 ساله بود یا 20 ساله بود یا 25 ساله بود امو امی نوجوانی از ما کستمی ما دروی از ما میال که ما دمزی عمر هستم از ما مشوره میگرفت قدم زی عقل ما که ما میال دارم قدم زی تجربه که ما دارم از ما کست مشوره میگرفت امو چی کار میکرد ما ایر کسته د اینزی نقطه کسته گفته میتونم یعنی یک نصیحت برای نوجوانی از خود است ما کسته د اینزی سنس کسته ما برایزو کسته گفته میتونم برایزو کسته ما کسته چیکار میکردم. البته ما داشتم حصه زیر کسته ما از خوش قسمتی کسته ما قد اوتر استادا کسته من اسکول روی بودم که مثلا کسته ما اجازه داشتم. اگر ما فر مثال امیال اگر مو اور ما داشتم دیگه میال شما دوباره میگم که مثلا او وقت دوباره کسته او قز وقت د پیش ملیم زه خاطر میگم اگر ما ینگر سلف کسته ما نصیحت میکردم بریزو کسته ما چیز میگفتم ما گفتم تو کسته صحیحه تو فر مثال کسته چیزا میخوانی نه فر مثال تو اسکول میخوانی موری کسته کالج موری یونیورسیتی موری هر فیلد هر شعبه که مثلا کسته تو برای خود کسته انتخاب منی خب معلوم داره یک حصه کسته تو منی طرف ملازمت صحیح تو میگی یار مثلا کسته آوتکم هم زیمی است که ما مثلا کسته گو ملازمت حاصل کن لیکن حقیقت است اگر تو گرد ور خود تو دوباره ملازمت تو کنی قص که مثلا کسته آبادی کلان میشم و هی قص کلو دخترو بچایی که خواننده میشه و قد های تعلیم قد هایر ایژوکیشن والا کسته قد زو دیگری که دمنه میدان یک گلو بچه تام شد دزو قزلیاز کسته روزگار نیه دیگه روزگار نیست و دیوم گبی است که اونجا گو صنعتم نیست و زراعتم کسته نیه و تمام کلان گبی است که ریزه پیمانه که مثلا تو کاروبار مکدی او هم کسته او قدر کسته کلو مقابله دزو میدان او قدر کسته سخته
تو هر چیز که شروع کنی، تو فرض مثال هر ریزه سایز کاروباری که تو میخوای شروع کنی خودم چه مشکل منی هر گلی دکان است و انواع و اقسام دکان است، هر انواع و اقسام پروداکت و سرویس ها که است در مردم میده. پس در زو میدان که است بسیار بریشم که است سختم ملازمت والا که است هم ریزه پیمانه والا که تو میخوای کاروبار کنی اردوش که است میدان خواست بریز تو بسیار مقابله که است بسیار سخت است. پس در این سیچویشن که اونجا میدان مقابله سخت است تو بریز تو آپشن است که است چیز است. اگر ما مثلا نوجوانی از خود ما که است نصیحت میکردم ما گفتم صحیحه تو امی دیگریار که تو میگیری هر چیز که تو میخوای بخوان تو مثلا از پشت ملازمت بگشتم تو چانس ملاو شد تو کنو ریزه ملازمت ریزه بیزنس هم میگشت چانس تو ملاو شد کنو لیکن علاوه ازو که تو امی مطلب تریدیشنل رار که تو موری نه همین تا که مردم تمامی مردم هم زیادم یار تو زی بخوان بس تو رنزی ملازمت ملاو شه نی تنخواه تو ملاو شه بیشک او رار تو برو ما کس تاسو منع نمونم لیکن قد از او ساعت او چیزی که بسیار برای تو اهم است برای زو که تو باید که یک از این سه چیز که تو داشته باشه یا که تو از پشت یگو دن خوب ستوری برو که مطلب که یا که تو دریافت کنی یگو قصه یگو چیزی که یا که فرم مثال تو مور میگشتی از منی معاشره که از دل معاشره برو بدن یا که تو خود تو تخلیق کنی یک چیزی که تو بیتنی که تو سودا کنی این بسیار اهمه چای که تو هر فیلم هر کار منی تو باید از خود باید یک چیز داشته باشی که تو که بیتنی او مثلا که سوداش نه بیتنی که تو برای مردم که منی 5 منیت تو مردم رو کنوینس بیتنی یگو آدم پالیت ما 5 منیت بگه یار ما که اینی قصه از ما اینی استوریز ما مردم که تو بخره دیگه مردم واقعا بگه یار می پتانسیل هم زی است که تو هر کس بیتن تو کنوینس کنی تو منیزی چند چیزایی که استماد ایخو گپ خو ساده لیکن منیزی که است چند چیزای اهم که است برای ما تو دارم گم منی 5 منیت تو باید گو کس قائل کنی منیزی 5 منیت تو مر کنوینس کنی پس تو باید که است ستوری قصه است بسیار جذاب باید باشه بسیار که است خوب باشه پس تو باید بسیار خوب تخلیقی ذهن داشته باشی و تو باید بفهمی مسائل معاشره که است خوب صحیح ابزرویشن کنی خوب صحیح باید خوانده باشی نه باید دیگه تو کنو امی تخلیقی ذهن را و امو که مطلب تو یک ذهن نقادم که است تو داشته باشی که مثلا که است تو چیز می تن کامیاب باشه تو خینی نه اینی بنیادی صلاحیت است و زو که در تمام کلان گپ که تو یک گبر کمیونیکیت بیتنی دیگه یعنی قد مردم که است اینی تو خینی چیز است که سیتی صلاحیت است که ما گوینی صلاحیت تو باید برو پیدا کنی منی خود تو پالیش کنی چه که تو منی هر فیلد است تو باید بریز نکسته کار کنی دیگه بدقسمتی است که مور منی نظام تعلیم از مو کست اینی چیزا مورد داده نمیشه مثلا اینی که تو چطور تخلیقی صلاحیت پیدا کنی تو چطور ذهنی نقاط کست داشته باشی تو چطور کست ارگنایز بیتنی چیزار کست تو را در شکل یک پروژکت کست یگو چیز کست تو آورده بیتنی و اور تو دمنی 5 منیت مردمار گفته بیتنی و قائل بیتنی و کنوینس بیتنی مردمار گان واقعی امی چیز که است منیزی پتانسیل است اینی چیزا که است تور د سکول یاد دادم شه نه تور د کالج یاد دادم شه نه که است تور د یونیورسيټي یاد دادم شه نال ما کی قدمی قز تعلیمی که حاصل کردم قز گشتو تجربه قز کلو مردمار که وش کدوم می قز یا انواع و اقسام کارایی که ما کدوم باوجود می قز تجربات می قز تعلیمی که ما دارم یعنی ما روی دروش مو که برای کیمره استادم شوم تو یک گلوک دوستا کست انتقاد نه انتقاد از نکست منم گم نه بیجای انتقاد از نکست بالکل بجاست و او است که یار مگه تو امی طریقه دیلیوری است تو کست امی شاید صحیح نیست مطلب میر تو میتونی باید جذابتر کنی مطلب در کم وقت جذابتر و در بهتر طریقه خیالات صحیح لیکن طریقه که تو را ارگنایز نی تو را دیلیور منی دزی کس کلو وقت که تو میگیری یا می زبانه که تو استعمال نی تو خنخ تمامی از نکسته بنی امزی چیز مای منی کمیونیکیشن مای دیگه تو خنیش دار کسته بلی از ما لا تنقید میشه تو باوجود این قصد تجربه و این قصد چیزی می دیگه مزو خاطری بسیار یک اهم اسکیل چرا که مورد اسکول یاد دادن نمیشه دیگه مثلا تو د اسکول کالی یاد دادن نمیشه پس یک یا که فرض مثال تو یگو دنا پروداکت یگو چیزی که تو وش کنی تور که بهتر کنی میگه که ما قصر کردم اگه تو مونږ خو ما یار ما او قز تخلیقی ذهن ندارم قز نقاط ذهن ندارم که ما برم قصه جوړ کنم خب برو گو چیز که مثلا که تو پرکتیکال نه مثلا گو چیزی تو
یه چیز رو توش مونم گیار ما امیر کسته چطور دوباره امیر کسته ما بهتر میتن برای امزی کسته ما شما رو میخوایم کسته قصه کنم برای شما کسته تاکه مطلب شاید برای شما کسته چیزش نه شما اگر آنلاین بون سرچ کن کسته مایکل گریوز مطلب نامه مایکل گریوز کسته بدمور کسته شما تو کن بگین پرایم تی سی کسته ترانسپورت پرایم تی سی ترانسپورت منظور کسته تو کنم کسته نام مطلب مختلف چیزات ده هیلث ریلیتد دیزاین کرد ویل چیرش کسته شما تو کن همین کرسی که مطلب شما ناجورار کسته بلیش میشن این کسته رامی گشته تو کن مثلا کسته مو پلاستیکایش که اونا جور کده اونا کسته از پلاستیک جور کده ویلایش کسته سفیده دیگه نال تو کنو نه صرف کسته او جایی که مریض جای دیست خو میگره بزو جایی که مثلا کسته یک آدم دیگه که اور مریض رو کسته ټکا میده جای دیست زو پس پشت زو جای سیلندرش ته جای سامانش ته برش کسته جای پایش ته دیگه مثلا کسته تو بلیزو مثلا کسته اور دیزاین تر کده که بشک از پلاستیک بشک سوبوگه تو دیزاین کده که نه صرف اسموت بوره استیبل باشه بریک در پس پشت کسته تو بریک زده میتنی جایی که کرسی شور نخره گو کس که میخوای کرسی بیشنه نه پای مایش میده کرسی پس نره مثلا کسته کرسی رنگی چیزا و بریک داشته باشه دیگه به هر حال بسیار خوب مطلب دیزاین کرده لیکن ما خالد تو رو چیز میگم یعنی یک کرسی چیز است یعنی کرسی یک بسیار ساده چیزه مو اکثر سپیش کرسی تیر میشی مگر می کرسی دیگه خالدی انسانات جور کده انواع و اقسام کرسی کسته چطور شونی لیکن یک آدم است یار تو اونم کرسی تو اونم نه یار ما امزی کسته تسلی نیم امی کرسی که است امی کرسی تو میتونه بهتر کنی پس امی کرسی ما چطور کسته میتونه بهتر کنی تو خود نمیخوای تو نجار باشی تو نمیخوای تو ویلدر باشی تو نمیخوای کسته گو هنرمند باشی تو خالی مش برای پیپر تو دیزاین خو نجار تو بردی گفتی یار ما اینجوری میخوایم جور کنم خب برای تو جور ندیه ویلدر بردی گفتی برای تو ویلد نه پلاستیک والا که بردی گفتی خو ما اینجوری پرزایش یعنی تا پارتس رینتر میخوایم برای تو جور هر چیز که تو بخوای مثلا کسته تو رنگر ملاو میشه تو نجار ملاو میشه تو ویلدر ملاو میشه تو هر چیز کسته تو ملاو میشه صرف است که تو یک بنیادی دیزاین زور کسته تو بهتر کنی منیشه گو چیز کسته باید دیگه اینا مو کسته می آدم کسته مایکل مو کسته برای زی کی کرسی خور دیزاین کنم ما کسته 40 مختلف اسپیتال‌ها رفتم و تو کدوم کرسی از نار کسته می ویل چیرز از نار کسته ما تو کدوم و د بنیاد از نار کسته مردوار اینترویو کدوم کرسی از نار تو کدوم فهمیدم خو ما کسته برای زی ایر ما چطور کسته میتونم امپروو کنم اینال مثلا اینال کرسیش کسته جور کده اینال تقریبا اکثر اسپیتالا کسته اون کرسی جور کسته در اومد مثلا مقصد گبز ما چیز است مقصد گبز ما است ایتنی که یک چیزی که آلردی جور شده شما خیال کنید که شما نمیتونین دیگه تو میتونی بالکل تو بگر ما د کویته ما تمام راهای نوکری و ملازمت برای از ما کسته بند ها نوکری سه بند برای ملازمت بند است کاروبارا تمام ریزه کاروبارا ملیش سخت مقابل است لیکن اگر تو گو چیز بال کنی گو فول ریزه چیز را تو فول دوباره اور بهتر شکل ش جور کنی تو د میدان تا میتنی خونج کس قدستونی که مقابله کنی چرا که تو اول نه آدمی که تو چیز را کسته د میدان کسته تا کده دیگه امروز خاطر تو بشنی برای از کسته سوچ کنی نال دینوان مثال ما بیل از کویته بگم امی شما تو ما خو می درینک استینگ وش نکردم دیگه حالا خو مطلب شما تو همیشه شکایت نم سرخ بوتلا که ما کویته نرفتم تا بالا مرخ و چیب نکردم وشم ولا نکردم مرکز تامی صرف فوتواش کرد مردم شکایت از یمن که یار یعنی بوتل که مخره کلوگ نوجوانا کسته انواع و اقسام مسائل صحی کسته شکار میشه بعضی الله شکایت نه که یار کلوگ بچا که از این که میستینگ که مخره کسته د نوجوانی اونار هارت اتاک میشه میر شما مطلب کسته قصه شرکت شما شیندین دی پس تو گرد شما کسته یک مسئله است مسئله ترسته که یک نوشابه است مثلا کسته یک درینک است کولد درینک است که دیماند زیاده بچه تا همیشه کسته میخوای بخوره مارکت زیاده دیگه دیماند زیاده است لیکن یک چیز است که او انهلدی خال شما در مقابل از شما چیکار کردین توالی خمیخ یک مسئله یک چالش آیا شما در مقابل از گو چیز برو بدر کردین که آیا مو مطلب کسته هم مزدار باشه هم رنگ کسته انرژی بده تو و هم کسته صحتمند باشه خمیخ یک مسئله یک چالش است حال دینوان مثال ما کسته شما یک ساده امیر مثال مزیر کسته یک ایدیش کسته شما میده علی امو جینجر مثلا کسته یک ساده چیز است نه علی امور شما کسته وش کردین که شما برن آنلاین کسته یوتیوب تو کن سرچ کن مردم کسته جور امور مردم کسته خارج بله ریڈی روز شما کسته ملامش
امور مردم میگیره کٹ کٹ نه ریزه ریزه مثلا ما شمور گایده میدم برای صحت جور کدوش ما خالی یک گاو است دیگه میتون شما انواع هزاران قسمه از نکسته جور کن خون مو ریزه ریزه کستور میگیره کٹ کٹ نه جینجر کسته بزور کسته منی شی مش اول خطور مشی بزوات تو ریزه ریزه کسته کٹ نی منی بوتل کسته بوتل صاف کسته تو من دختی بزبلیش کسته بوره من دختی بزبلیزو کسته آو من دختی سر کسته بنی یک دو روز وری کسته اور میله دور میله که مطلب خمیر شنه مو باکتریایی که من یه زو است د بنیاد اون کسته اور کسته خمیر مش اینالی تو خمیر زور تو کم مقدار کسته تو برو بدرنی و تو کسته قد ازو این جوز که تو قد چه گرد کنی تو میتونی جوزی آم باشه جوزی مالتا باشه جوزی سیو باشه جوزی انگور باشه جوزی اناس باشه جوزی شکرنی باشه جوزی این قسم مطلب تو جوز کسته اینال تو که قد ازو که گرد کدی تو شیر کسته میلی شیر باز کسته چند روز وری کسته خمیر شد تو که اینال که برو بدر کنی مونی بوتل پیک کنی نه صرف کسته تور انرژی داره هم کسته تور صحتمند است هم کسته تور چکار نه هم مزدار است هم انواع و اقسام شکل داره شکل سرخ میتونی جور کنی از انار اگر تو جور نی از تربوز اگر تو جور منی از انگور اگر تو جور منی تو میتونی شکل مالتایش جور کنی از مالتا اگر تو جور منی سفید چی جور میتونی کریمی تک مطلب اگر تو از کیله جور میتونی شده گرین شی تو میتونی کسته جور کنی از اگر شکرنی تو جور میتونی خلاصه کسته تو سفید شی کلرلیس شی کسته تو میتونی سیو اگر تو جور نی خلاصه تو انواع و اقسام کلر انواع و اقسام فلیور انواع و اقسام ساده صحتمند هیلدی کسته مطلب ما خالی شما ریکب میگم شما ما نمیگم لازمی میتر کن شما انواع و اقسام کسته از والا د بنیاد از یک بلوک چیزای کسته شما جور میتونین آیا شما گو کس اتمپت کرده دمنی مارکت گو چیز ورده خالی شما گرد بر خطو کن انواع و اقسام مسئله و مسائل شما کسته دارین گرد بر خالی کسته شما توخ کن از خوراک گرفته از پوشاک گرفته از ترانسپورت کسته گرفته از میدان تعلیم کسته تو گرفته میدان شناخت کسته تو گرفته میدان پیسه کسته گرفته از هر چی فیلد که تو توخ کنی منش انواع و اقسام چیز است امو چیزایی که آلردی وجود داره ما کرسی یک ساده مثال دارم کرسی جور دو چیز است دیگه 4 دانه پای داره یک چیز داره تکیه داره که پس پشت میل یک جای سیٹ داره که تو دولیز کسته میشنی توتال فول ریزه ساده چیزا داره لیکن تو اور میتونی از انواع و اقسام متریال کسته جور کنی و تمام کلان بریز مو که دزی دور که د عنوان کلان نعمت کی آماده او کسته دو چیز آماده یک ای آماده دیم کسته چینه این دو چیز از خاطر ازی که مثلا تو بگیر ما حوصله‌اش ندارم هر چیزی که مثلا تو توخ کو مسئله پیدا کنو بورش رو بگیر میر تو بریز ما دیزاین کو انواع و اقسام فوتوهاش مور دن یک روز تو بیشتر سرچ کن تو هزارا دن فوتوش ملام شه تو بگی برید کسته دیزاین نه تو فوتوهاش بیدی خوز منیزی کسته بهتر بزمور تو کسته امپروو میتونی یعنی مطلب تو چه کار نه که تو یک همکار بهترین مغز کسته د پالیو تسته که تو هلپ منه که تو مطلب یک چیز دیزاین کنی تو دیزاین شر بهتر کنی ها بریز کسته و ازو کدا هم اهم گبی است که لازمی نیست که تو فرم سال خود کارخانه داشته باشی د دور ازمو تو کارخانه داشته باشی که تو مثلا کسته بگیار ما یک چیز دیزاین کردم این د کویتا بریز ما کسته بسیار گران ما که ما مثلا کسته جور کنم اگر تو کم چون پیسه دارین یا فرم سال چند نفر کسته برای مشترک اشتراک و مشترک همشه اگر شما د چین بورین شما بگینیار ما اینی میخوایم دینی قز ما اینی قز قیمت میخوایم برای زیاد داشته باش منی قزونا مطلب د منی مارکت ما میتونم سودا کنم ما اینی چیز میخوایم جور کنم منی دیزاین چسته حتی اونا برایش مو دیزاین چی شاید بهترم کنه روستم کنه برایش کس اگر فرم سال منی زو کار الکترونیکس است یا فرم سال گو کار سافت ویر است تمام شو نکست برایش جور خالش مور بگی تو یار ما اینی مسئله دارم اینی مسئله ما میخوایم حل چی کنم یقین کو اونا برایش مو دیزاینم مو برایشم جورم مو برایشم پروداکشن میده قیمت چرم مناسب برایشم مو گپ سر ازی که تو بگیار کاستمر از ما چی قز راضی است چی قز ما مستن کس د چی قز قیمت پی کن برایشم رین شپ مو تا کراچیر کس کراچی موبایل کده کویتا باید دیگه نال ما مثال چین از خاطر زود دادم گفتم یک خوشمور ای آی یک دیو کسته هوش مصنوعی کسته یک چین کسته از خاطر زوم دادم شاید شما ولی یوتیوب هم کسته تو بتونه آنلاین کسته اینج ما یک مرتکه ایندیان کسته آنتر چیزام کد او هم جل یک بلوک کمپانی ها کسته جور کده او در عمر قبض میزد میگفت ما تازه کی چیزا کسته تازه آیفون کی آمده دیگه او زمان کسته کی آمده دیگه یا فرم سال تازه کی مثلا کسته رنگی آیفون اور یک دنه دیوایس دیگه بود که مثلا تو بلیز کسته میوزیک کسته تو گوش میکردی
دیگه او گفت کستم اونا کستم گوشیای سی نداشت مثلا کستم که تو گوش کستمونی گفت ما منی بازار گشتم گفت ما کست خود داشتم از ما یا میده شد یا گو چیز که مثلا تو هدفون که مثلا تو گوش نم هم زریزه تار والا کست گفت یا او میده شد یا گو مثلا کست قچی شد مطلب شما گوش میتنن آنلاین است شما قصه خود چه کستم گفت ما استودنت بودم دیگه گفت ما خریدم گوش میکردم میوزیک شکست و چیزش خراب شد دیگه ما کست توکن که خودی کمپانی از نه کست جور نکرده و توکن که منی بازارم کست نیست بازو یالی دور از موری تر وبسایت هم کست نبود که تو بریزو سودا یا چیزا کنی بازو گفت ما کست خدا چند هزار گفت $2,000 داشتم گفتم ما استودنت هم بودم مور کست ما رفتم د چین رفتم گفتم خبرم نبودم از پیش چینم نرفتم گفت رفتم پیدا کردم بزنار گفتم خب ما اینی چینی آیفون ما تبی تازه ماده ما میخوایم برینزی کست دن گوشی کست بره جور کردم لیکن و قیمت باید نقص باشه نقص ارزان کست خدا چند سنت والا کست حساب متو از دلار کده کم باید بریز کست باید بوفته گفت اونا کست بریز کست جور کرد گفت اونا کست جور کرد گفت ما مادم بزیال مادم گفت خب ما در کجا سودا کردم گفت فیسبوک کست تازه واس شدت بازو کست صرف تبالی ده برای مردم نه برای پابلیک نه صرف ده حد چیز بود ده حد کالج و ده حد یونیورسیتی کست بود باز ما گفت ما کست رفتم و مردمار کستم گفتم خب ما مطلب بلیمز فیسبوک پروفایل است تو بلیمزی کست ما میخوایم امیر کست ادورتایز کنم و ما کست تور هر روزی که مطلب تو پست و پست استور میلی مطلب هر کس خود یک 100 دانه 200 دانه فرند که تو داری گفت ما برای میل ما مطلب برای هر روزی که تو میلی برای ادورتایزمنت مثلا تو مگر میل ما برای یک ادورتایزمنت که میره برای چیزی است تو پست کنم برای پرسنل پروفایل تو پست کنم مطلب ما تو یعنی خاص پیسه میدم گفت ما کست انزولا کست اور گفت ما سامانه کست دمنی کمپسای کالج و قد یونیورسیتی کست سودا کردم دیگه این قصر ما از خاطر زو برایشم کستمونم که اگر ما فرمسال نوجوانی از ما بود دیگه ما کسته بچارنم گفتم کسته شما برن دست فروشی کنین یا فرمسال شما برن ریڈی چوله دین یا فرمسال شما برن ریڈی چیزا کن نه ما شما رو گفتم گو مسئله پیدا کن من معاشره تو کنه گو چیز دیزاین کن و آدمار پیدا کن که مثلا کسته او بیتنه مثلا کسته قد شما چیزا کنه همکاری کنه فرمسال کسته 2-3 نفر تیم مشین یا 5-6 نفر کسته شما تیم شیم کسته مشین و ایج وقت مطلب ای توخور نکنو که فرمسال کسته یار ما میخوایم ما اینی چیز رو میخوایم و بیل مردم کسته باید بریز ما کسته اینی کار کنه مثلا اگر تو قد عزیز ذهنیت اگر تو باید یقین که تو دروی خود بار کسته مخری تو باید بگیار ما فرمسال اگر یک آیدیا دروم یا فرمسال یک دیزاین ما دروم یا علاوه از کسته مثلا ما گو کاروباری والا خیال کسته ما دروم باید کسته برای دیگه انسان کسته او قدر او اترکشن داشته باشه او قدر او کنوینسینگ باشه تا که ما مطلب آیدیا که پیچ کن ما منی 5 منت دیگه طرف قانع کن که مثلا کسته وقت خور مر بیده پیسه خور مر بیده امی مثلا کسته چیزی خور مر بیده کس خو مطلب از خود یک نام داره یک چیزم خود داره منی معاشره کسته امورم کسته دو غول کسته بیله که یار او یار من پتانسیل انزی یعنی قصد که ریترن ازی کسته بریز ما بسیار کلان میشه و بریزی فایده از مست اگر ما من ازی کسته بایم دیگه مزو خاطر اینی مطلب در نظر از ما کسته اهم سبقات است که ما دوستار کسته داده میتونم اگر فرم سال شما اگر این کار شما گرفته کویتا مونین بیتنین اگر فرم سال شما موقع میلاش نه شما استرالیا بورن یا یوروپ بورن شما اگر قدم زی ذهنیت بورن قدم زی سیتی صلاحیتای خو می سکیلز که ما دارم قدم زینا اگر شما بورن دو اونجام کامیاب میشین اگر شما کسته قدم زی الا چیزار شما دو کویتا نتنین شما اونجام بورن یقین که شما مزدوری منین بیشک تو قد دیگری هم که تو باید تو یک ملازمت منی تو فول کتا دیگری هم که تو بگیری تو اونجا یک ملازم جور میشی و ملازمه کست زندگیش چندان خوشنمایی نیه هیر ما شمور بگم چای که مثلا کست ده امریکا باشه استرالیا باشه تو ده کویتا باشه تقریبا زندگی تمامیش کست سیم مثلا شی صرف است که شما کست دونه مختلف ملک هستن او زمان تو میتونی مطلب زندگی تو چیز کنی یه خود تو شروعی ویدیو که ما گفتم که کوالیتی خیالات تو خوب باشه اور کسته که از تعلیم مای و دویم کسته اینی است که تو بهترین دوست خور که مثلا کسته مغز است بهترین چیزی که تو داری یعنی فکر است سوچ است مغز است اور کسته تو استفاده کن برای گو خوب بزنس ایدیا برای گو خوب قصه برای گو دن خوب
پروداکتی که مثلا کسته تو دیزاین کنم و در زود دور از مو کسته تمام و برای تمامی از نکسته هوش مصنوعی کسته شما همکار شما است او زمان مو که بودی نوجوان بودی ما مطلب قصه خود اور دوستم گفت تو قصه خود کنم مو که نوجوان بودی ما د ذهن بود که مطلب مو برای کټ ایدیا کسته کار کنم ان دیگه نه اگر ما ویدیو کسته دور دراز میشه ما کسته اگر بگم بعد از اینکه مطلب ما ماسترز کردم خب می دیگه نیکست استیج نیچرلی است که تو پشت ام فیل خموری نه الماس خود کسته یک خیال داشتم از خود کسته یک ایدیا داشتم چرا که دورانی که ما درو ماسترز میکردم ما لیری کتابار میخواندم و سوچ میکردم خب ما یک کلان کار ما من ساینس کسته کردنیم یک کلان ایدیا کسته ما برایش کار کردم ما پشت ایدیا میگشتم 2 سالی که ما میخواندم صرف برای این بود که ما مثلا کسته دیگری بگیرم اگر چه ما تاپ کردم لیکن علاوه از که مثلا کسته تاپ کردم ما کسته پشت یک کټ ایدیا و ما ایدیا پیدا کردم ما دوسری کټ ایدیا داشتم یک دانش کسته ما ولیش کسته فوکس کردم امزو خاطر وقت که ما ماسترز خلاص کردم برای ام فیل کسته دیگه ما پشت کټ نام میگشتم یک پروفسورایز مو که امریکا خانده د عادت تازه عادت دیگه ما گفتم خوی مطلب اکسپریانس داره نه صرف د اینچ کسته د اونجا خوب نام خوش نامم بود د منی ډپارټمنټ کسته تمام سمارت آدم کسته مو بود سمارت پروفسور شما مو بود و امریکا خانده عادت دم کسته تازه عادت دیگه ما رفتم منی آفیس ازو کسته گفتم خوب مستن کسته تو اگر راضی هستی ما مستن کسته این فیل قدستونم بازو گفته هان صحیح است ما کسته از خود یک استودنت دیگه داشتم او کسته کندن تیسیز کسته از اینجا برو در کد گفت ما یک استودنت از خود داشتم و تیسیز کلیش کار کرده یک کسته نیمکار است نیمکار شروع کرده نیمکارش است بیا باقی این تیسیز الکای کو مثلا کسته کار تمام یک گلو کارش شده دیگه تو کسته بیا بیش قدمزی کم کار کن کسته بالش دیگری خبی کرده من یک سال کسته تو رو چیزا میتونه امی تیسیز امی ام فیل است میتونه ولی پی اچ تی کسته بر ما گفتم نه این خیال از دیگه کس است کار از دیگه کسی است ما دیگه آغازی زندگی خور آغازی کریر خور کسته امزی نمونم که ما مستن کسته از خیال خور کسته از دیگه کس قرض بگیرم مهنتی دیگه کس کسته ما چه کنم نه ما کسته از زیرو شروع ما کسته گپش قبول نکرد گپش قبول نکردم پیش یک دنه پروفسور دیگه رفتم و کسته مطلب پور یک سنتر کسته ران مکد ما پیش از او کسته که رفتم دیگه هم مطلب خوشنام آدم بود و ایدیا پیش کردم گفتم خب ما مطلب اینی کسته ما میخوایم برای این فیل کنم گفت برو لکای کده بیا ما کسته برایش لکای کده رفتم مطلب ور ساینپسیس کسته شما میگه مطلب بیسیک شره که مستن کسته کور ایدیاش تو لکای نی اینترودکشنش لکای نی تو میثودش لکای نی خب ما چطور دیتا کلکت نم چطور چیزا منی باقی کم رفرنساش کسته بس ما بردم کسته خوش شمات گفتن آن کسته ما کسته قدستو کسته میشم کار لیکن مسئله تربوت که ما که صبح که مرافتم در آفیس شکسته مو سر سیکل مرد ما سیکل داشتم دیگه از بروری کسته ما سر سیکل مرافتم در بلوچستان یونیورسیتی در اونچ کسته ما صبح در آفیس ازو که مرافتم تو ممکنه که فایلا در پیش پرتاوه یک گلوک مردم در منی آفیس شکسته ششته دیگه او قدزو گب دی بس قدزی فایل ساین کو بس بالم شد تیم نماز میخواند بس ما که صبح که پالویش نه لایبرری داشت دیگه مطلب خود دیپارتمنت شکست لایبرری داشت لیب داشت ما رفت کتابار برو بدم که میخواندم دیگه تایم باز مرفتم آفیس تو میکنم که باز میمان در باز مرفتم بریز مو موقع ملاونم شد که ما قدزی گب دیم خو مو نیکست استپ چیکار نکنی الان که دیپارتمنت فند داشت دیپارتمنت آدم داشت لایبرری داشت لیب داشت تمام چیز داشت لیکن پیش ادوایزر مو کسته وقت نبود ما مطلب دو ماوری در من چقدر دیر ما رفتم ما آخر فهمیدم که هر پیش زیادم وقت نیه بازم زو خاطر گفتم این کسته بریز ما کسته زیای وقته که ما مستن کسته اینج بورم مسپورم زو خاطر ما پشت ملازمت کسته واس پشت ملازمت میگشتم تو ملازمت میلاود نمیشه نیج ملازمت نبود می سیچویشن که شما میج درین اون مو سیچویشن که ما داشتم نشناخته داشتم نه خبر بودم کجا بوری خالی از ملی اخبار چزار می گرفتی ټوکړه میخواندی نشد دیگه مطلب کسته اون ما دیگه ما مطلب د برای ټیچینګ برای سینی مزارفه کسته مو از ټیچینګ کسته شروع کردم بعد از ماسترز کسته ما درو شمار قصیش میگم از باقی استوریش باشه چرکیال ویدیوز ما کسته دور دراز میشه خالی شمار میگم که او خو مطلب یک سیچویشن بود دیگه علاوه از که زمانی زندگی ما تر موقع ها بسیار آماده که ما گفتم یاره یعنی که است آخر زندگی ما نوکری و کار چیزار تو بیل و خاندور بیل ما گفتم ختم مطلب یعنی آخری روز زندگی از ما منزل سیچویشن چند دفعه سیچویشن آتیرشتم که
نه کس بوده، نه کس سپورت داشتم، نه چیزا داشتم. فول تنها ما گفتم یه آخری روزه، یا مطلب یعنی ما بند کلی رستم دیگه. ما از این سیچویشن کست برو به درشده نمیتونم. لیکن برو به درشده و از خاطر چر برو به درشده بعضم دوباره کوالیتی لایف گدرو گپ میزنم. دویم گپ میزنم که پیش من خیال بوده، ایدیاز بوده که مثلا از ریزگی خما مطلب ریزگی نمیگم تا که اوور تایم جور کدام کار کده دیولپ کده بس بریزو گول سیتینگ کده خوار موینی کار کدنی سات قد خاندو کار اینا ما رنگی زندگی وری حساب منم. اینا کست گول نیه، نه منی زندگی خو گول نیه، نه مطلب یک طول دیگه برای است. مثلا کست تو یار ماینی این قضیه دیگری حاصل میخ مطلب یک طول دیگه برای است. یا فرض مثال تو ماینی ملازمت حاصل ماینی قضیه کمایی اینکم منم یک مطلب یک صرف طول زدی. یا گول نیه منی زندگی تو خود زندگی میخوای گو چیز دیگه کار کنی. بس برای اینجا کست اصل اونو کارار که تو میخوای کنی اونا کست تو دیفاین. بس برای اینجا خاطر ما گفتم فرق نمونه که ما درو چی کار نیاد، چی قص کمایی نیاد، کدام سیچویشن یا فرض مثال د کدام رسیده. نو گول سمو درو برای اینجا کست کار نمی نیکست استپ از یعنی هر چی که تو بالم شی برای اینجا کست تو کارن. اونو چیز است که مثلا کست تو منی زندگی تو کست زندگی است تو کست چی کار نه که یک رخ میده، یک دایرکشن میده، یک چیز میده. پس دوستا کست ویدیو کست دور دراز میشه معلوم دار ما یه خوب گپ کلوی یک گوت فیلد کست که تو دوباره بسیار زیاد گپ دی ما نمیخوایم کست شمور سر درد کنم و بورینگ قصه از خود کست ذاتی زندگی از خود کست کن. لیکن بعضم اگر دوستا شما معلوم داره یه ایریا کست یک گلوگ نوجوان دوستا یک گلوگ چیزا کست دز کارش است. ما یک گلوگ دیگر گبای دیگرم میخواستم بگم که تعلق د استودنت هایی که د کویتا بود اینتراکشن از ما قد بنیاد تجربه کسته که اونا ذره د زونار داره که اون چرک از بنیاد سی جور نشته. بعض اوقات بچه ما یعنی چیز رو میخوایم تو که میگه خب برای این تو چیز میخوایی یعنی راه برای تو اینی کار کردنی تو اون بنیادی کارا را لا نمیتونه. پس بعض اوقات تو میخوای قچه هلپ کنی تو اون یاره که او درو سر زور خلاصید نمیشه تو هرچ قص کی موږ سر خلاصید نمیشه چرا که ترینید نشته برای زو بنیاد چی جوړید نشته برای زو. پس او وقت از خود هم ضایع نه، وقت از تورم کسته ضایع نه و دل ازوم کسته میدان میشه او تر سوچ نکار تور درو مدد نمونی. یا فرض مثال تو د پیش از او کس پیش از تو ماده گو کس میگه یار ما پیشم زی مادم خو مردوانه تر میخواد که تو تمام چیز تیار کو جور کت پالیش بدی این تر خو نمیشه. نه مثلا کسته او پاسیبل نیه دیگه. تو خو از خود یک زندگی داره، تو از خود یک چیز داره، تو از خود مجبوریات داره، تو از خود لیمیتیشن داره. تو میگه یار ما تو مدد میتونم لیکن ما تو گاید میتونم، ما تو این راه نشوم دارم، تو گاید میتونم این استپس تو لیکن تو باید خود تو بری. ما نمیتونم برای تو کسته تو جور کنم. این برای ما پاسیبل نیست. پس وقتی که تو ازیال اگر بگی باز مردم کسته دلش میدام شه و تر سوچ نه که یار او یک کسته نمیخوایم مور مدد کنه. یا فرض مثال کسته از رگور خودم خبرن دیگه اونم گاه یار کسته بخیلیش ما یا فرض مثال کسته نه خو ما خو مطلب میخوایم تمامی کسته چیزش نه. لیکن تو باید سوچ کنی که تو باید کیپیبل باشی. نه مثلا تو از خودت هم یک صلاحیت پتانسیل داشته باشی که ما اگر تو یک استپ یک جای تو گاید کنم تو باید خود رفته بتونی خازو بعدا خود تو بس چالنجی تو تاکیر از دیست دیگه گرفته موری. پس همزو خاطر این گبار که ما در شمور میزنم همزو خاطر تو شمور دوباره برای دوستا کسته مقصد دیگه بزمونه است که اگر تو فهمیدی اهمیت مغز خود فهمیدی و اهمیت زیر فهمیدی که یار ما مسئله پیدا کنم، مسئله رو حل کنم و ما اگر پیشی دیگه که مورم برای همکاری باید او کسته فایده از ما اردو طرف باشه تا که بگه یار ما میشه که وقت خوره، ریسورسز خوره، ټیلنت خوره یا نام خوره ما اگر دو غول میلوم دو غول چه گو چیز مر ملاوم میشه دیگه. اینی طرح که مطلب قدنزی ذهنیت اگر شما رفتین یقین که شما د کویتا باشین، شما د افغانستان باشین، شما د ایران باشین، د استرالیا باشین، د امریکا باشین، هر جا باشین کس رای شما گرفته نمیتن، کس رای شما کسته گرفته نمیتن. دوستا کسته امیدم تایم شما ضایع نشده باشه. شما اگر گو سوال دارین، تنقید دارین یا فرض مثال کسته گو بهتر خیال دارین یا گو تجویز دارین، شما گورا گو ایده دارین که اون میتن حلال مشکلای نوجوانان باشه دست ما کسته بیرسن ما کسته خوشحال میشم. حتی اگر شما خوب ایده دارین، خوب تجویز، خوب چیز دزی باره دارین ما میتونم شما رو اینترویو کنم اگر شما واقعا رای حل کسته دارین. دزون نسبت هم کسته شما میتونن قد از ما کسته کانتکت کنین لیکن قد پروپوزل کانتکت کنین. اول مر بگین که مطلب شما چیز میخواین آفر کن برای مردم اگر شما میخواین ما شما رو اینترویو کنیم. خب یک خیال خبیلین یک جهان تشکر.